تست جوون آبرا که همینطور که شما مشاهده میکنید دوستان عزیز باید یعنی صورت باشه، یعنی جوون آبرا یه جوون کوچیک‌تر در قسمت زیرین اون و یکم پایین‌تر به حالت شیار باید باشه. یعنی وقتی که شما همچین جایگاهی رو دارید یا همچین حالتی رو دارید باید به این صورت آب بریزید که محل دقیق حفاریتون رو پیدا بکنید. ببینید قشنگ جای شیار آب مشخصه، یعنی چیدمان این جایگاه کاری رو کرده که قسمت این ورودی مشخص بشه. هرچند این یکم یه حالت قدیمی رو داره، جوغنش سبکش یکم ضعیفه، ولی چون خیلی قدیمی هست این نوع حالت و این نوع حرفه در گذشته انجام میداده. حالا یه بار دیگه این فیلم رو ببینید از اول دوستان. خب این حالت خب زمانی که انجام میدیم از برد دقیق باید نزدیک 18 لیتر آب بریزی دوستان، یعنی یه دفعه 18 لیتری با هاتون باشه بشنگ آب بریزی تا یه جا جمع میشه تو این جایگاه ها. خب نیست یکم آب ریخته شده اینجوری فقط جهت آب رو مشخص میکنه، ولی اگر میخوای جایگاه دقیق باشه باید یه دفعه 18 لیتری رو همراه داشته باشید و بشنگ وایسی تا آب یه جا جمع بشه. زمانی که جمع شد شما میتونید محل حفاریتون رو انجام بدید. معمولا این جایگاه دوستان بلوش 2-3 متری عمق داره، 3 متر عمق داره و در حد 60% میتونیم روش حساب بشه. حالا 60% نهایتا تا 70 چون کاسه جوانش خیلی قدیمی هست، سبک کار قدیمیه. خب این جایگاهی که من مشخص کردم تو این قسمت آب جمع میشه کاملا، اینجا شما میتونید به اندازه 3 متر کار بکنید. این جوغن قشنگ بر روی یک سازه ای انجام شده که مسیر و جهت قبر رو داده. چون به خاطر این میگم که قدیمی هست و مال خیلی گذشته هست، قبر داره طلا نیست، اینه که مفرق رو میده ولی طلایی در داخل این نیست. ممنون و سپاسگزارم دوستان، حتما لایک رو بزنید.